سلام، امیدوارم که روز خوبی رو تا الان گذرونده باشید. صبا هستم، خوش اومدید به ویدیوی جدید. امروز تجربه‌ای داریم از یک مکاشفه خانم نیکا از عالم زر. ولی قبلش با هم ببینیم که مکاشفه اصلاً چیه. در واقع تجربه‌ایه که فرد چیزی رو درک میکنه یا میبینه که با حواس عادی قابل درک نیست. این تجربه میتونه به صورت ناگهانی و عمیق باشه و حس روشنگری، آگاهی بالاتر یا ارتباط با حقیقتی بالاتر از دنیای مادی رو داره. مکاشفه در واقع مثل باز شدن یه پرده است که چیزی رو نشون میده که قبل از اون پنهان بوده و بعضی از افراد در لحظات خاصی مثل زمان عبادت، دعا یا ریاضت به یه حقیقت الهی دست پیدا میکنن. مثل مکاشفات پیامبر اسلام که یه نمونش معراج هست یا مکاشفات یوحنا یا بایزید بسطامی. در تذکرة الاولیاء عطار گفته شده یه شب بایزید در زمان کودکی البته از بسطام بیرون میره و با دیدن سکوت جهان یه حالت عرفانی بهش غلبه میکنه. ظاهراً از همون سن کم استعداد خاصی برای درک اسرار الهی داشته و شاهد حضرتی میشه که در برابر مقامش 18,000 عالم ناچیز به نظر میرسیده. این حضرت میتونه نمادی از حقیقت مطلق، جلوه‌ای از ذات الهی یا مرتبه‌ای از حضور در محضر حق باشه. بایزید که از این شهود خیلی شگفت زده شده بوده میپرسه درگاهی به این عظمت و چنین خالی، یعنی چرا با وجود چنین حقیقتی افراد کمی به اون راه پیدا میکنن؟ و هاتف جواب میده درگاه به خاطر اینکه کسی نمیاد خالی نیست، به خاطر اینه که ما نمیخوایم. یعنی حقیقت الهی فقط برای اونایی که آماده ان آشکار میشه. بعد از اینکه بایزید اینو میشنوه نیت میکنه که همه خلایق رو به این مقام برسونه. ولی یادش میفته که مقام شفاعت مخصوص پیامبر اسلام و منصرف میشه. به محض اینکه بایزید این فکر از ذهنش میگذره و ادب و رعایت میکنه، هاتف غیب ندا میده که به واسطه همین ادب نامت در جهان بلند خواهد شد و بهش لقب سلطان العارفین رو میده. یا مثال دیگه مکاشفه یوحنا، مثلا در مورد نبرد آخر الزمان باب 19. یوحنا نبرد بزرگ بین خیر و شر، به ویژه نبرد مسیح با ضد مسیح رو میبینه. یا مکاشفش در مورد زمین جدید. و این تجربه ها هنوزم اتفاق میافتن. مثل همین مکاشفه‌ای که خانم نیکا از عالم زر داشتن. با هم بشنویم. درود به همه شنوندگان و مخاطبین گرامی و ارزشمند این کانال دوست داشتنی که میدونم خیلی طرفدار و خواهان داره. دوست داشتم یه تجربه‌ای که حدوداً تو همین سال 1403 برای من اتفاق افتاد رو برای شما عزیزان به اشتراک بذارم. در یه مکاشفه‌ای من نشسته بودم و داشتم به همین طور به روبرو نگاه میکردم. به هیچی هم فکر نمیکردم. البته به یک باره که داشتم نگاه میکردم من عالم زر رو دیدم. عالم زر به این شکل بود که جمعی از ارواح که همشون هم لباس ابریشمی سفیدی رو پوشیده بودن و حاله از این حاله از جسم بود ولی جسم نبود. مثل میمونه که مثلا شما دور این جسم رو بیاین مثلا دورگیری کنید، خط بکشید، همچه حالتی بود. و همه این روح‌ها بدون استثناء لباس ابریشمی سفید بلند به تن داشتن. من پای نمی‌دیدم. من لباس رو تا اون انتهای قامت من لباس می‌دیدم. و صورت‌ها صورت‌ها بیشتر پیدا بود، واضح‌تر بود. و چیزی که خیلی مشهود بود توی این مکاشفه انتظار بود. همه روح‌ها انتظار می‌کشیدن که فقط بهشون از جانب خدا اذن داده بشه که اونا به زمین بیان. حالا ببینید اینجوری براتون تصویر میکنم که گفتنش خیلی توصیفش برام سخته واقعا، ولی سعی خودم رو میکنم. شما تصور کنید یه دایره خالی که در واقع این یه سیاهچاله خیلی خیلی بی نهایت بزرگ و تاریکی بود با عمق بسیار بسیار زیاد. همه این روح‌ها دور تا دور این
چاله اون لبش ایستاده بودن، لبه سیاه چاله، همشون دور تا دور پشت سر همینجوری انتظار میکشیدن و خیلی جالب بود که حتی خود منم ردیف اول اون روح‌ها بودم که قرار بود به زمین بیام و وقتی به اونها اذن داده میشد این پا رو که بر می داشتن، پای اول رو که بر می داشتن به سمت ارتفاع، به سمت پایین به صورت عمودی می اومدن پایین همشون و نفر بعدی و روح بعدی تا این پای طرف اول شما در نظر بگیرین که بر می داشت می اومد و بلا فاصله روح بعدی پا رو بر می داشت که بیاد. من اینجوری همونجا حس کردم و این ندا برای من رسید که انسان‌هایی که اینجا میان مثلا توی زمین ما، تو دنیای ما با تفاوت روی زمان با هم تفاوت سنی پیدا میکنن به خاطر اینه. روحایی که اونجا میان مثلا این سنایی که به هم نزدیکتره به خاطر اینه که اونا همون لحظه با هم همزمان تقریبا با یه پایی که اینا برداشتن اومدن پایین همزمان. مثلا فکر کنید مثلا اینجا حدود 10 سال 15 سال 20 سال با هم متفاوت شده، تفاوت زمانی پیدا کردن، ولی مثلا نگاه میکنی که واو چقدر اینا شباهت دارن به هم دیگه. اونجا احساس کردم که این تفاوت زمانی به خاطر اینه. خیلی برام جذاب بود که اونجا همش نور بود، اون بالا نور بود ولی اون سیاه چاله تاریک، یعنی شما از اون بالا که نگاه میکردی فقط تاریکی میدیدی. خیلی برام جالب بود که این روح هیچ ترسی نداشت از اینکه الان قرار بود به این تاریکی وارد بشه و این تاریکی رو سپری کنه و به انتها به همون زمین برسه که من احتمال میدم اون تاریکی، اون چاله، اون سیاه چاله همون زهدان مادر انسان هست که وقتی که اونجا میاد یک مرتبه وارد زهدان مادرش میشه و اینکه اون روح‌ها انتظار میکشیدن که این نوبتشون برسه، به زمین بیان و تجربیات خودشون رو شروع کنن. خیلی برام جذاب بود. این تجربه به همه ما از خود من گرفته تا هر کسی که این تجربه رو میشنوه میتونه این درس رو بده که زندگی یک هدیه است از جانب پروردگار و زمین یک مکان آزمایش برای ظرفیت ماست، برای اینکه ما بتونیم جا افتاده بشیم، برای اینکه ما بتونیم به اون خود واقعی خودمون که در واقع همون روحه که اومده اینجا توسط جسم که یه مرکبی باشه براش این طرف و اون طرف حمل و نقل کنه تا بتونه به اهدافش، به اون تکامل و رشد روحی خودش برسه کمک کنه. پس عزیزان بیاین زندگی رو دست کم نگیریم، ناشکری نکنیم و هر لحظه از زندگی که داریم حتی تو بدترین شرایط، سختترین شرایط زندگی لحظات خودمون لذت ببریم و خدا رو شاکر باشیم. اگر اینجوری باشیم 100% هیچ وقت به ما سخت نمیگذره و هیچ وقت از زندگی سیر نمیشیم و همینطور لحظه به لحظه سعی میکنیم که روح خودمون ارتقا بدیم و بهترین درجات رو انشاءالله با امید خدا طی کنیم. از اینکه وقت گذاشتید و به تجربه من گوش دادین سپاسگزارم.